سلام دوستان، به کانال من خوش اومدید. فرهنگ دریایی به زبان ساده با کاپیتان تقوی. اصلی که در این تهیه این ویدیو سعی کردیم رعایت بشه اینی که از لغت‌های خیلی ساده استفاده کنیم. ما در زبان فارسی ما داریم مشکل لغت‌های دریایی رو داریم، چون زبان فارسی خیلی ساده با موضوع برخورد کرده، خیلی غنی نیست، برعکس جاهای دیگه که زبان فارسی بسیار غنیه در ادبیات، در شعر، در علوم انسانی خیلی قویه. اما در علوم به اصطلاح تخصصی و به خصوص دریایی، مثلا ما به اصطلاح مثال عرض میکنم، مثلا ما میگیم ساحل یا مثلا میگیم سینه کشتی. اون تو همین ساحل خودش 20 تا لغت انگلیسی داره، سینه کشتی خودش چندین لغت انگلیسی داره، یعنی هر تیکش جدا شده تفکیک شده. اینجا ما نمیتونیم بکنیم. اما به خاطر همین سادگی که عرض کردم خدمتتون، ما چون در این مفاهیم رو توضیح میدیم، مفاهیم اصلی رو، یکی از مفاهیم خیلی اصلی در دریا جهت هاست. وقتی که بشر وارد دریا شد، اولین مشکلش، خب تا زمانی که نزدیک ساحل بودن ساحل رو میدیدن، خب اشکالی نداشت، دیگه اون ساحل دیگه، مثلا این فلان کوه، این فلان درخت، این فلان ساحل. اما زمانی که شما اینقدر از ساحل دور میشید، دور و بر آبه و هیچ دیگه نمیبینید، باید بدون جهتیابی انجام بدید. جهتیابی رودخونه‌ای رو بعضی کاپیتان‌های قدیم میگفتن تو فیلم‌ها که آبو میچشیدن، آب شیرین شده، یعنی وارد رودخونه شدن، آب شوره رو دریا. اینا خب بوده، ولی خیلی مقطعی. کار اصلی که انجام می‌شده برای دریاهای دورتر، استفاده از ستاره ها بوده برای پیدا کردن راه، که هنوزه این استفاده میشه. حالا چه استفاده از صور فلکی مختلف و چه اینکه مثلا شما در آسمان ببینید که مثلا چجوری داره حرکت میکنه، کدوم ستاره کجاست، یا به واسطه از سکسان بتونید از ارتفاع ستاره رو اندازه بگیرید و بتونید نقطه کنید. هنوز به اسم سلستیال نویگیشن یا ناوری آسمانی وجود داره. اما تمام اینا رو که شما پیدا کنید، در نهایت باید بتونید جهتیابی کنید. رفرنس جهتیابی برای ما تو دریا شماله، سمت شمال. حتما تو مدرسه آشنا شدید دیگه، مثلا اگه رو به شمال وایسیم، پشت سرمون جنوبه، دست راستمون شرقه و دست چپمون غربه، به همین سادگی. اما شمال کجاست؟ کره زمین مثل پرتقال میمونه، شکل پرتقاله. اون قسمت بالای پرتقال رو بهش میگن شمال، پایین جنوب، که یه محور اگه از اون رد کنیم، زمین حول اون محور داره میچرخه. این محور شمال جنوبه. حالا کسی که میتونه شمال رو پیدا کنه، بقیه جهت‌ها رو هم نسبت به شمال میتونه پیدا کنه. منتها اشکالی که وجود داره اینه که شمال حقیقی کره زمین با شمال مغناطیسی کره زمین تفاوت داره. میگن مثل اینکه یک آهنربا تو کره زمین باشه که رأس شمالی داره یا رأس جنوبی، یعنی شما همیشه کشش، یعنی جاذبه در شمال و جنوب کره زمین بیشتره، در قطب شمال و در قطب جنوب بیشتره. منتها این منطبق با شمالی مغناطیسی، منطبق با شمال حقیقی نیست، یه مقدار تفاوت داره. و این باعث میشه که شما اگر مغناطیس استفاده میکنی باید تغییراتی بدی، محاسباتی کنی. بشر از 3 تا راه میتونسته استفاده کنه برای که راهش رو پیدا کنه. یکی پیدا کردن شمال با استفاده از ستاره ها که بیشتر تخصصیش ستاره شمال به نام پولاریس. ستاره شمال یا پولاریس در بالای قطب شمال کره زمین وجود داره. یعنی شما اگه پولاریس پیدا کنی، بتونی پولاریس یا ستاره شمال پیدا کنی، حتما میتونی بقیه جهت‌ها رو پیدا کنی. ولی این همیشه مقدور نیست، ابر میشه، نمیشه، روز شب نمیشه. اما راه بهترش استفاده از قطب نمای مغناطیسیه. اگه شما یک آهنربا رو روی چوب پنبه بذاری، یا آهنربایی که قطب شمال جنوب داره بذاری روی چوب پنبه و روی آب، میچرخه به یه سمت ثابتی و میزه. اون سمت ثابت شمال مغناطیسی کره زمینه، شمال مغناطیسی کره زمین، نه شمال حقیقی. یک مقداری ولی کمی اختلاف داره. از قدیم آزمایش انجام میدادن تو مدرسه، یه سوزن رو برمی‌داشتن میکشیدن روی قطب چیزی که حالت آهنربایی پیدا کنه، میذاشتن چوب پنبه رو آب، شما رو نشون میده. به همین سادگی. هنوز که من دارم با شما صحبت کنم، در تمام شناورها قطب‌نمای مغناطیسی وجود داره، هست همین الان. چرا؟ برای اینکه ممکنه وسایل دیگه کار نکنن توی حالتی، ما حتما باید یه رفرنس اصلی داشته باشیم، گم نشه تو دریا. گم شدن تو دریا خیلی آسونه، اصلا کاری نداره. برای که اتفاق نیفته، اومدن برای پیشرفت‌ترش اینه که اومدن
از خاصیت جایروسکوپی استفاده کردن یا ژیروسکوپی. ژیروسکوپی همونه که شما وقتی فرفره رو میچرخونی، فرفره رو میذاری رو میز میفته پایین، ولی وقتی میچرخونی فقط چرخش داره در یه جهت میمونه. از این خاصیت استفاده کردن، جایروسکوپ درست کردن. حالا جایروسکوپ ها در 3 جهت عمود به هم، در 3 جهت به هم دارن چرخشه و یک میگرده و قطب شمال زمینی که پیدا میکنه دیگه تغییر نمیکنه هر چقدر تغییرش بدی. یه خورده پیچیده است، نمیخوام الان روش وارد، ولی جایروسکوپ یا جایرو به طور خلاصه ما استفاده میکنیم. اگر برقی قطع بشه، جایرو قطع بشه، قطب‌های مغناطیسی با اعمال تغییرات خیلی بیشتر میتونیم قطب شمال حقیقی زمین رو پیدا کنیم و بعد متوجه شیم خودمون داریم به چه جهتی حرکت. من باید بدونم که الان کجا هستم، حالا به چه جهتی حرکت کنم که اون هدفم میخوام برسم. پس جهتیابی در دریای اصل خیلی مهم و حیاتیه و الان حتما گم میشیم. خیلی هم ساده: شمال، جنوب، شرق، غرب. رو به شمال که وایسید، یعنی رو به، الان مثلا تو تهران من هستم، رو به کوه دماوند سمت شمال ماست. بالاش هم دقت کنید بتونید ببینید در شبایی که این نور کم باشه، تاریک باشه، میتونید صدای شمالی رو پیدا کنید. پشت سر هم میشه جنوب، شرق، غرب. این جهت ها رو باید یک درنورد کاملا بدون حفظ باشه. حالا یه جهت های نسبی هم وجود داره، مثلا میگن شمال شرقی، جنوب غربی. منظورشون چیه؟ ببینید ما اطراف خودمون یک دایره اگه بکشیم، دایره 360 درجه است. در جهتیابی ناوبری شمال رو با 3 تا 0 نشون میدن، یعنی 0. بعد شروع به چرخیدن، 90 درجه میچرخه میرسه به شرق، 180 درجه میچرخه میره به سمت جنوب، 270 درجه میچرخه میره به سمت غرب. حالا اگه 45 درجه به سمت راست باشیم، میگه نمیگیم 45 درجه به راست، میگیم شمال شرقی یا شمال غربی یا جنوب شرقی. با هم 45 درجه اختلاف دارن. نمیخوام وارد عدد رقم بشم، اما مثلا شرق شمالی، غرب جنوبی نداریم، یا شمال یا جنوب بیسه پای است، شمال شرقی، شمال غربی، جنوب شرقی، جنوب غربی. امیدوارم که مفید واقع شده باشه. همه شما رو به خدا میسپارم. متشکرم.